درس لوپ خوش آمدین. در ویدیو قبلی ما در رابطه با وایل لوپ سخن گفتیم، آن در رابطه با دو وایل لوپ گپ میزنیم. دو وایل لوپ چیه دوست عزیز؟ این گفته sometimes you want to guarantee that loop body is executed at least once. یعنی چی؟ قبل از اینکه شرط ببینه یک بار حداقل چی میکنه؟ کد بر ما رن میکنه. and it is also called exit checking loop. وایل لوپ هم اینجا ماندیم که اینا چی میگه؟ entry checking میگه. entry checking چی معنی دوست عزیز؟ دی دیاگرام ببینین وقتی ما پروگرام رن میکنیم اینجا اول کندیشن اما شرط اول چک میشه. entry checking یعنی چطور که می داخل میشه قبل از داخل شدن وقت entry این چک میشه شرط ازی اگر درست بود خوانه میره داخل و در بادی ازی که هر چیزی بود را پرنت کده میره، ولیکن اگر فالس بوده می کندیشن میره ایچ حتی در ازی سیل هم نمیکنه و ای هم پرنت نمیشه. ولیکن برعکس در دوال چی میشه؟ اینی دیاگرامش است. دوست ما پروگرام ران کردیم درست است، وقت داخل میشه میره اول بادی را یک دفعه پرنت میکنه، بعد میره کندیشن ببینه، کندیشن هم شرط و هم اکسپرشن میبینه، اگر درست بود بعد میره باز بدون بادی و اینمی تکرار شده میره و اگر نه کندیشن فالس بود بعد میره آخر و یک دفعه چی میشه؟ این پرنت میشه. این هم طریقه نوشتنش است. میبینین سنتکسش بین قسم است. اول اینی بادی را یک دفعه پرنت میکنه بعد میره کندیشن میبینه که اگر درست بود باز اینمی کار چی میکنه؟ دوران پیدا میکنه، چون کار اینم لوپ که است دوران است که این دورش و داخل دورشش که هر چیزی که باشه او را برای چی میکنه؟ پرنت میکنه. دیرم میره هم در مثال یک کار میکنم قبل وقتی که ما چه قسم گفتیم نه که برای ما یک چند لاین پرنت کنه او را دو استفاده میکنه. مثلا چی؟ وقتی که ما اگر ما پروگرام رن کنم برای ما چی کنه؟ دا لاین اینی میره پرنت کنه. چی را پرنت کنه؟ دو بین قسمش نمیشه و در پایین اینجا شرطش و هم سیمیکولن. اینجا برای ما دو سی اوت کو چی را؟ Welcome to Tawfiq Python Programming Channel. This is Programming Vlog. این blog درست است؟ Programming Blog. و این میره برام چی کنه؟ وقتی من ران کنم برام چند بار پرنت کنه؟ مثلا دا لاین برام پرنت کنه درست است؟ اینجا هم یک انتجر باید بگیرم، انتجر x مثلا میگیرم یا y میگیرم درست است؟ y is equal to 1 درست؟ این حالا میگم اینجا برای ما چی که بازی نیم وای پلاس پلاس کده برو درست است تا به چند در تا به اینیم وای اون ایکول تو 10 درست است. این حالا ما اگر ایره ران کنم برای ما چی میکنم؟ چرا شد؟ بخاطر که ما در آخر یک نیو لاین ندادیم یا به یک قسم و یا در آخر هم به یک قسم انده درست است. این حالا ما ایره پاس ران میکنیم چی میکنه؟ اونمو ده خط بر ما چی کرد؟ پرنت کرد، لیکن شماره نداره. بخاطر از او باید چی کنیم؟ اینجا رفته میگم این وای را هم امرایش پرنت کو و اینجا یک انتک کالم هم امرایش باشه. میبینیم در شما ده خط پرنت کرد، 10 خط، 100 خط، 1000 خط، هر چقدر که بیتی ایده چارت پارت بر تو چی میکنه؟ پرنت میکنه. ولیکن اگر از طریق سی اوت ما خود ما ایره منولی بکنیم باز بر ما چی میشه؟ بسیار زیاد سخت میشه. خب در دو وایل که از دوست عزیز چی میشه؟ حداقل یک بار ای پرنت میشه. مثلا ما اگر امیره y is equal to 20 کنم درست است نه؟ این حال ببینیم چی میشه؟ فقط یک بار چی میشه برای ما؟ ای پرنت شده، دیگه پرنت نشد بخاطر یک شرط تطبیق نشد. قسمی که در دیاگرام دیدین در دیاگرامش هم قسم است که اولی میشه داخل بادی یک دفعه بادی را پرنت میکنه بعد میره شرط میبینه که اگر شرط درست بود باز مطابق باز شرط آن مقدار لاین ای تکرار کرده میره، اگر نبود فالس بود پس میره خدای پامان. یک چند مثال دیگه هم کار کنیم. مثلا برای ما دو سی اوت اول یک انتجر میگیریم اینجا x مثلا ما میگم دو برای ما سی اوت کو چی را؟ سی اوت کو برای ما اینمی x و یک نیو لاین هم بگی و چی گو اینمی x برای ما پلاس پلاس کرده برو، یعنی یکی بالای اضافه کرده برو و کندیشن هم ای است که x اگر از مساوی به 10 بود یعنی تا 10 را برای چی میکنه؟ ای را پرنت میکنه. خب آلی را رن میکنیم ببینیم که چی نتیجه میده. میبینیم برای ما چی کرد؟ از یک تا به 10 را متواتر برای ما پرنت کرده رفت. مثلا دوست عزیز اینجا خب یک مثال که ما که دور به دراز نه خود که ما که مثلا دوست عزیز
ما اینجا میگیرم string message میگیرم، درست است؟ خب صحیح ببینید. بعد میگیرم integer line number میگیرم، line number که چند لاین باید باشه، و هم counter میگیرم، درست است؟ counter is equal to 1. این اینجا initialize هم میکنیم. اینجا اول برای ما چی کنه؟ یک مسیج بده که مسیج بده که enter your message، درست است؟ و توسط cn از یوزر input میگیریم، در چی میگیریم؟ یه در مسیج ثبت میکنیم. خب بعد یک سیاوت دیگه برام بده که این مسیج را که ما نوشته کردیم چند لاین پرنت کنه. how many lines want to print you want to print، درست است؟ چند لاین میخوای که پرنت کنی، درست؟ و ما میگیم که ایره بر ما خب ایره توسط سین میگیریم و ایره در لاین نمبر ثبت میکنیم، درست است؟ اینجا ناله کود ما شروع میشه، میگم دو چی سی اوت کو بر ما، سی اوت کو بر ما چی ده؟ اول خب چی لاین نمبر آرام سرچ کسی شد نه؟ لاین نمبر، درست است؟ و بعد چی کو؟ خود این مسیج و یک نیو لاین هم، و بعد اینمی کاونتر چی شود؟ پلاس پلاس شده بره تا به شرط ما. اینال شرط ما چی است؟ شرط ما اینجا است که while کاونتر چی؟ کوچکتر یا مساوی به لاین نمبر، یعنی که تا به اینم لاین نمبر برام چی کنه؟ پرنت کو. خب اینال چی میکنیم؟ میرم ما یک رن میکنم که کار میته خواهی. خب میگه انتر مسیج چی میخوایی؟ مثلا ما میخوایم که please subscribe to my YouTube channel، درست است؟ اینه میره او میبخشید که اینجا ما از بجای لاین نمبر کانتر دادیم. خب اینا رو رن کنیم چه قسم کار میده؟ خیر مسیج ما چی است؟ مثلا ما میخوایم که برای ما خلاص افغانستان چند لاین، ده لاین برای ما چی پرنت کن. میبینین ده لاین برای ما چی کرد؟ پرنت کرد. فاصله دبای نشان از خاطر است که ما اینجا دو تا هندل گرفتیم، یعنی که کما که فاصله داشت باشه. اگر ما این یک پاک کنم بعد چی میشه؟ مثلا من اینجا میگیرم کابل، درست چند لاین میخوای پرنت کنم؟ میرم مثلا ما میگم 15 لاین، میبینین 15 لاین برای ما چی کرد؟ کابل پرنت کرد. اینه میکاره توسط وایل هم ما میتونیم. توسط وایل چه رقم میشه که ما چی میکنم؟ ما کاملا میگیرم از این قسمت، درست است؟ از این قسمت تا به این قسمت چی میکنم؟ میرم ما کامنت میکنم و اینجا رفته کار خواهم میکنم. پس سر خب اینجا ما میگیرم string message مثل اونم قبل وری string message میگیرم، درست؟ اینا رو میگم while، درست؟ while counter is less than or equal to line number چی کو برما اینی اعداد برا پرنت کنید. فقط چی میکنم دیگه کارش ده بیرون و اوشه داخل مسیج. من از خاطر آسانی کار چی میکنم؟ میرم اما تکست ها را اینجا کاپی میکنم، فقط این قسمتشو یا کاپی میکنم و اینجا پیستش میکنم، مثل که اول مسیج و هم لاین نمبر. این حالا با اینجا میگم که while counter is less than or equal to line number چی که برام سی اوت کو خود می کاونتر، بعد دو نقطه و بعد مسیج و یک هم یک نیو لاین بوده و بعد چی کو اینمی کاونتر پلاس پلاس کرده برو پلاس پلاس. ایناله اگر ما بریم رن کنیم مثلا اینجا میتونیم مثال افغانستان، درست است نه؟ افغانستان چند لاین میخوایم پرنت شود؟ 10 لاین. ببینید هم 10 لاین برای ما چی کرد؟ پرنت کردی از طریق وایل بوده. خب دوستان عزیز این بود ما عنوان دو وایل لوپ. انشالله تا ویدیو بعدی شما را به الله پاک به نیاز میسپارم
و نگفتن من دوستای عزیز که ویدیو را لایک و کامنت از یادتان نره و همچنان چینل من با دوستایتان و همصفیتان شریک کنین تا و هم از این ویدیوها مستفید شود. خداوند یار و نگهدارتان.